به 60 دقیقه خوش آمدید. سرخط خبرها. تازه ترین تلاش های صلح در دو سوی مرز افغانستان. وزرای خارجه پاکستان و چین به کابل رفتند. آمریکا و طالبان در اسلام آباد دیدار می کنند. در ادامه برنامه، پاسخ رئیس دفتر روحانی به انتقادهای محمود احمدی نژاد، محمود واعظی رئیس جمهوری پیشین ایران را به عوام فریبی متهم کرد. ضبط دارایی‌های حکومت ایران در خارج، پیشنهاد رضا پهلوی به غرب، ولیعهد پیشین میگوید این سرمایه ها را به دست مخالفان دموکرات حکومت برسانید. و هنرنمایی نوازندگان و رقصنده های تاجیک در شبهای کویت. سلام، شب بخیر. من ناجی غلامی هستم. و من کسرو ناجی. وزیر خارجه چین امروز در کابل بود، در نشستی با حضور همتایان افغان و پاکستانیش. چین می‌خواهد به گرم‌تر شدن روابط پاکستان و افغانستان، کاهش بی‌اعتمادی بین دو کشور و پیشرفت گفتگوهای صلح با طالبان کمک کند. چین یکی از شرکای مهم تجاری پاکستان در منطقه است. از طرف دیگر آمریکا هم پاکستان را زیر فشار گذاشته تا برای بهبود رابطه‌اش با افغانستان تلاش بیشتری کند. ورود چین به این کارزار به چه معناست؟ آیا این حضور در راستای تلاش‌های آمریکاست؟ سودش برای افغانستان چیست؟ و در نهایت نقش ایران، همسایه غربی افغانستان، در ادامه این مناسبات چه خواهد بود؟ در 60 دقیقه امشب به این سوالات خواهیم پرداخت. ابتدا گزارش بشیر پیمان از کابل رو ببینیم. با شدت گرفتن تلاش‌ها برای آغاز گفتگوهای مستقیم میان گروه طالبان و دولت افغانستان، وزرای خارجه پاکستان و چین به کابل آمدند تا با همتای افغانشان به این روند جان تازه ببخشند. آنها در گفتگوهای سه جانبه در کنار صلح و مذاکره با طالبان، روی توسعه همکاری‌های منطقه‌ای، مبارزه با تروریسم و بهبود رابط تجاری بین کابل و اسلام آباد بحث کردند. ما از چند جانب تلاش داریم تا طالبان را روی میز گفتگوهای صلح با حکومت افغانستان حاضر کنیم. مخالفت‌ها باید از راه مصالحه و گفتگو حل و فصل شوند. ما از روند صلح با مالکیت و رهبری دولت افغانستان حمایت می‌کنیم. وزیر خارجه پاکستان میگوید آمده است که یخ روابط دو طرف را بشکند. باید این را درک کنیم که با ملامت کردن و اتهام بستن بر همدیگر به جایی نمی‌رسیم. ما دهها را سفری کردیم و در این مدت شاهد ویرانی و کشتار مردم در هر دو طرف مرز بودیم. حالا زمان آن فرا رسیده تا به پیش برویم و به جای اتهام وارد کردن، برای آینده خود، کودکان و خوشبختی منطقه به هم دست دهیم. روی همین دلیل من اینجا آمده‌ام. مقام‌های افغانستان بارها از پاکستان خواستند که از روند صلح با مالکیت افغان‌ها حمایت کند، خواسته که تاکنون نتیجه عملی نداشته. دوستا بارها گفتند که صلح و امنیت در افغانستان، صلح و امنیت در منطقه یا صلح و امنیت در پاکستان است. حالا وقتش رسیده که باید عملا نشان بدن با گرفتن اقدامات عملی که واقعا چیزی را که میگوین همو چیز هست یا نه. و ما امیدوار هستیم که نتایج نشست ما در روزهای اخیر، در ماهای آینده، در هفته‌های آینده ببینیم. وزرای خارجه هر سه کشور در دیدار امروزشان تفاهم نامه مبارزه با تروریسم را امضا کردند. تلاش‌ها برای کشاندن گروه طالبان به میز مذاکره در ماه‌های اخیر هم از سوی حکومت افغانستان و هم از سوی جامعه جهانی شدت گرفته. وزارت خارجه آمریکا نماینده ویژه در امور صلح افغانستان تعیین کرده. زلمه خلیلزاد به پاکستان، قطر، ازبکستان، روسیه و افغانستان سفر کرده. عمران خان نخست وزیر پاکستان هم گفته کشورش در روزهای آینده میزبان گفتگو بین نمایندگان طالبان و آمریکا خواهد بود، وعده‌ای که با استقبال گرم واشنگتن روبرو شده. بشیر پیمان، بی بی سی، کابل.
برای صحبت بیشتر در این باره دو مهمان داریم. فاطمه امان، تحلیلگر ارشد مرکز جنوب آسیا در شورای اتلانتیک از سالت لیک سیتی در آمریکا با ما هستند، و عمر صمد، سفیر پیشین افغانستان در فرانسه و کانادا از واشنگتن به ما پیوستن. آقای صمد، با شما شروع میکنم. اخیراً در چین بودید و در جلسه حضور داشتید به منظور گفتگوهای صلح در این کشور. در ادامه این تلاش ها میشه در مورد این جلسه بیشتر به ما بگید؟ بله، جلسه خط و مسیر دو، یعنی ترک دو بود، یعنی کسانی بودن که در گذشته در دول و حکومت های مختلف کار میکردن، از جانب چین، امریکا و افغانستان بعضی پژوهشگرهای ارشد در اونجا حضور داشتن. هدفی بود که بدانیم که چینایی ها وضع افغانستان را چی گونه ارزیابی میکنند، اهداف دراز مدتشان چی است، وضع استراتژیک و روابط بین قوت های بزرگ به چی شکل از جانب بیجینگ مشاهده میشه، و رای حل عملی که چینایی ها سراغ دارن برای رفع مشکل افغانستان و منطقه چی خواهد بود. خب من فکر میکنم که بسیار حرفای زیادی در اونجا زده شد و امروز یک نتیجه عملی شمیر دیدیم که جلسه سه جانبه حکومتی در کابل دایر شد و وزیر خارجه چین چیزهایی را که ما در بیجینگ شنیده بودیم در کابل هم تکرار کرد. من فکر میکنم که چینایی ها موضوع را بسیار جدی تعقیب میکنن. برای چینایی ها موضوع ثبات و امن در افغانستان و امنیت در افغانستان واقعا که دارای یک اهمیت خاص می باشد، چون اونا برنامه های تجارتی و اقتصادی وسیع منطقوی دارن و نمی خواهند که در افغانستان بی‌ثباتی و ناامنی باعث یک اندازه ممانعت پیشبرد و عملی ساختن این پروژه شود. پس شما فکر می‌کنید دلیل اصلی حضور چین در این کارزار روابط و مناسبات اقتصادی چین در منطقه مخصوصا با پاکستان هست؟ یک رکنش موضوعات اقتصادی منطقوی و فرامنطقوی است. موضوع دیگر موضوع تروریسم است، چیزی که چینایی ها بارها گفتند. میدانند که چینایی ها خوب میدانند که مشکل تروریسم و لانه های تروریسم در کجا است، چقدرش در داخل افغانستان، چقدرش بیرون از افغانستان است، و نقشی که پاکستان باید بازی کند چی خواهد بود. چینایی ها در این باره وضاحت بیشتر از خود نشان دادن. ما فکر میکنم به می خاطر است که امریکایی ها میخوان بدانند که چینایی ها چی کمک کردن میتونن در این راستا تا برای پاکستان فشاری که چین وارد کرده میتونه وارد شود، تا مشکل مذاکرات بین الافغانی که فعلا با چالش روبرو است راه حل پیدا بکنه. خانم امان، چه فکر میکنید در مورد حضور چین در افغانستان و اینکه میگه میخواد دیوار بی‌اعتمادی بین افغانستان و پاکستان را از میان برداره؟ سلام عرض میکنم خدمتتون. ببینید، یک نکته رو نباید فراموش کنیم که این بار اولی نیست که به اصطلاح چین خیلی فعالانه در زمینه مسائل افغانستان مشارکت میکنه و حتی پاکستان. اینها، این جلسات شبیه این، نشست های شبیه این در گذشته هم انجام شده، منتها تفاوت این بار به نظر من این هست که یکی نگاه منطقه‌ای به مسئله افغانستان هست. این یک مورد به صلاح موضوع مثبتی باید باشه. اما نکته دیگر هم تفاوتی که این بار داره این نشست با نشست های قبل، این حضور یا به اصطلاح بازیگری به اسم عمران خان هست و به اصطلاح فشاری که الان آمریکا بر پاکستان داره. الان بهترین وقتی هست که پاکستان یک به اصطلاح حسنیتی از خودش نشون بده، ولی هنوز به نظر من زود هست برای اینکه نتیجه بگیریم که خب این تا چه حد پیش خواهد رفت و تا چه حد موفق خواهد بود. عوامل بسیار متعددی دخالت دارن در وضعیت کنونی افغانستان که به تنهایی یک حلقه نمیتونه کل ماجرا رو عوض بکنه. بازیگران دیگری هستند در منطقه همسایه افغانستان، از جمله ایران. در گذشته این تفاوت دیگری هم که ممکنه تلاش‌های صلح این بار داشته باشه با گذشته، همین که به اصطلاح بازیگران دیگر منطقه‌ای رو دخالت دادن در این گفتگوهای صلح با طالبان. به نکته جالبی اشاره کردید خانم امان.
و اینکه به هر حال سیاستمداران در پاکستان هم عوض شدند و نسل تازه‌ای از اونها بر روی کار آمدند که ممکن است از طرف افغانستان بیشتر مورد اعتماد باشند. آقای صمد، خانم امان هم اشاره کردند که به نوعی همراستا و موازی هست این تلاش با فشار آمریکا بر پاکستان برای بهبود روابطش با افغانستان، ولی واقعا چقدر آمریکا و چین یک هدف مشترک رو اینجا دنبال میکنند؟ خب در اینجا شک نیست که صحنه تغییر کرده و آل بازیگرای بیشتری در قسمت افغانستان و موضوعات منطقوی نقش بازی میکنند و من هم قبول دارم که هم ایران یک بازیگر مهم است، هم روسیه، در پهلوی از او عربستان اهداف خود هم داره و اینا همش میدان جیوپولیتیک افغانستان یا میتونه که به طرف صلح بکشانه یا میتونه به طرف جنگ های نیابتی بیشتر بکشانه که خطر در اینجا وجود داره. من فکر میکنم که موضوع عمران خان در پاکستان چندان تاثیر نداره، چون هم چینایی ها میدارن، هم امریکایی ها و هم افغان ها که قضیه افغانستان در پاکستان یک دوسیه است، فایلی است که به دست نظامیان قرار داره و هرچی اونها بخواین استراتژی به دست اونها میباشه و عمران خان یک وسیله است برای ابراز نظری که در نزد نظامیان وجود داره. برای حل مشکل که امریکایی ها فعلا جدا او را تعقیب میکنن، ضرورت به این است که طالبان از یک طرف آماده باشن که با دیگر سایر افغان ها داخل صحبت شوند. این سایر افغان ها که عبارت از هم حکومت است و هم نهادهای سیاسی افغانستان و علاقات سیاسی افغانستان و اجتماعی افغانستان است، باید در اجماع قرار بگیرن که بتوانند از مردم افغانستان نمایندگی درست بکنن و مشکلات زیادی دیگر فراروی از این وجود داره، ولی تاثیرات و نقشی که چین بر اینجا بازی کرده میتونه، بر خصوص قسمی که گفتم تا حدی که امکان داره بالای پاکستان، و فکر میکنم که قابل ملاحظه خواهد بود. منظور من این بود که آیا آمریکا و چین اینجا همسو هست تلاش هاشون برای اینکه اینها معمولا با هم رقابت میکنند؟ من در قسمت افغانستان تا حد زیاد همسویی دارن. با چیزی که ما هم در بیجینگ شنیدیم امین است که موضوع مبارزه با تروریسم از البته از دیدگاه‌های مختلف بررسی میشه. روس‌ها مثلا داعش یک خطر آنی میدانند، در حالی که چینایی ها هنوز کاملا درباره داعش یک نظر مشخص ندارن و فکر میکنن گروه های کوچک دیگر، مخصوصا گروه هایی که باز در مناطق غربی خود چین فعالیت داشتن و در او یغورها سهم داشتن، بعد از اونا اولویت داره. لحاظا هر کدام از این کشورها موضوع تروریسم از دیدگاه خود میبینه و در این جاست که من فکر میکنم که هم افغان ها و هم امریکایی ها باید وجه مشترک همه را سراغ بکنن و همه دور یک مفکوره جمع شوند. خانم امان، این هفته یک تلاش دیگری هم صورت گرفت، افتتاح یک پروژه عظیم برای یک مسیر تجاری به نام مسیر راه لاجورد که خیلی در ایران یک واکنشایی داشتیم به این شکل که ایرانی ها فکر کردند که به حاشیه رانده شدند. و فکر میکنید که حضور این عناصر تازه در این گفتگوها چقدر ایران، جایگاهی که برای ایران الان تعیین میشه چیه و چطور ایران میتونه اون رو تغییر بده؟ ببینید، اگر منظورتون مشارکت ایران در گفتگوهای صلح افغانستان هست، این رو به هیچ عنوان نمیشه انکار کرد. متاسفانه ببینید، تا کنون اینجوری بوده که برای همه طرفین برای هم شرط و شروط میذاشتن. طالبان نمیخواسته وارد گفتگوی مذاکرات مستقیم با دولت افغانستان بشه، دولت افغانستان نمیخواسته بدون حضور، بدون مشارکت داشتن در گفتگوها طالبان با آمریکا به اصطلاح وارد گفتگو بشه. بعضی از طرفین سعی میکردن ایران رو به کنار بذارن. واقعیتش این هست که همه این کشورهای منطقه زینف هستن. الان ثبات افغانستان به نحوی منافع مشترک همه اینهاست. هر طرح اقتصادی شما درباره رقابت هند و ببخشید رقابت پاکستان و آمریکا هم گفتید، رویارویی چین و آمریکا هم گفتید در مورد افغانستان، اما واقعیتش این هست که بدون ایجاد امنیت نه هیچ طرح اقتصادی میتونه موفق باشه و لازمه
به اصطلاح و هر طرح اقتصادی هم میتونه به افزایش در این شک نیست که خانم امان این طرف هایی که اونجا هستن همه زینف هستن، ولی فکر میکنید که ایران الان با ورود کسانی که کشورهای قدرتمندتری مثل چین و روسیه که میخوان نقش فعالی در افغانستان داشته باشن، ایران چطور میتونه موضع خودش رو در این کشور قوی تر بکنه؟ خب ببینید، ایران یک حضور، ایران خیلی حضور قدیمی تر و پیوسته ای داشته. ایران فقط زمان طالبان در افغانستان حضور نداشته، حتی زمان اشغال افغانستان توسط نیروهای شوروی هم باز هیچ وقت ارتباط ایران و افغانستان قطع نشده. یعنی ارتباط افغانستان و ایران مسئله فرهنگی، زبانی، قومی و بسیار فراتر از یک این یا آن طرح اقتصادی است. ایران بزرگترین و یکی از فعالترین ها بوده در زمینه بازسازی افغانستان پس از طالبان. در نتیجه موضع ایران چیزی نیست که بشه به آسونی به اصطلاح حذفش کرد. حضور ایران نمیشه به اون صورت حذف کرد. و اما تنها نکته نگران کننده شاید بخشی از کشمکش ها و رقابت ها و اختلاف هایی که میان ایران و کشورهای عربی منطقه وجود داره، منطقه خلیج فارس، ممکنه اینها یه مقدار شدت پیدا بکنه. از این نظر به نظر من حتی غیر عادی نیست اگر اون کشورهای عربی هم حتی در زمینه صلح افغانستان مشارکت داشته باشه. یعنی الان اینقدر وضعیت حساس هست که هیچ کس رو نباید انتظار داشت، یعنی هیچ کس رو نباید نادیده گرفت. آقای صمد، خانم امان اشاره میکنن به این پیشینه فرهنگی بین ایران و افغانستان، ولی میدونیم که چین یک قطب مهم اقتصادی هست در دنیا. فکر میکنید که این توازن رو ایران به عنوان یک کشور دوست و همسایه افغانستان چطور میتونه الان در این کشور به دست بیاره و در این منطقه؟ ببینید، ایران یک همسایه مهم افغانستان است و ایران هم در افغانستان ما فکر میکنیم ثبات میخواهد، الا ای که در افغانستان تهدید را احساس بکنه که از کدام طرف متوجه ایران باشه. و فعلا ما فکر میکنیم ایرانی ها، حکومت فعلی ایران متوجه از این است که پروسه صلح که از طرف امریکا به پیش گرفته شده به کدام طرف و کدام استقامت حرکت میکنه، نقش کشورهای دیگر مانند روسیه و چین چی خواهد بود، حتی هند که یک عنصر دیگه است و روابطش با پاکستان معلومدار بالای وضع افغانستان تاثیرگذار است، چی خواهد کرد. و معلومدار قسمی که قبلا گفتیم که شورای عربی و بالخصوص عربستان چی دیدگاهی دارند ارتباط با قضایای صلح‌خواهانه در افغانستان. ایران متوجه همه ظرف ها است و قسمی که دیده میشه تا حال امریکایی ها هیچ علاقمندی برای تماس با ایرانی ها نشان ندادند، چون وضع عمومی روابط دو کشور تیره است و معلوم نیست که امریکا چطور با ایران روی موضوع افغانستان با گفت و شنود آغاز خواهد کرد یا نخواهد کرد، یا از طرف یک دولت سومی امکان داره مذاکرات غیر مستقیم داشته باشه. ولی در هر صورت نقش ایران نادیده گرفته نمیتونیم، مثل که نقش دیگه کشورهای دوروبر افغانستان نادیده گرفته نمیتونیم. مشکل اساسی امی است که طالبان امروز هم با ایران یک رابطه قائم کردن، هم با روسیه، رابطه البته ارگانیک و تاریخی با پاکستان داشتن و استراتژیک، و این مشکل دولت و علاقات سیاسی افغانستان بیشتر ساخته، چون اونا تا به حال طرف رسمی افغانی شمرده می شدن و حال باید تمام از این معادلات تغییر بکنه و دیدگاه ها تغییر بکنه و راه حل سراغ شود که همه کسانی که زینف هستند در قضیه افغانستان تهدید را کمتر و منفعت خود بیشتر در او ببینند، و در آخر الامر مردم افغانستان مهم است که حالت خود و آینده خود به شکلی ببینند که دستاوردها را از دست نتن و ثبات و صلح پایدار و عادلانه را بتونن که در افغانستان به میان بیارن. متشکرم از هر دوی شما، عمر صمد سفیر پیشین افغانستان در فرانسه و کانادا در از واشنگتن با ما، و همینطور خانم فاطمه امان تحلیلگر ارشد مرکز جنوب آسیا از سالت لیک سیتی. 60 دقیقه رو با چند خبر کوتاه ادامه می‌دهیم.
بنابر گزارش ها از افغانستان دست کم 20 غیر نظامی از جمله تعدادی کودک در یک حمله هوایی که هدفش یک فرمانده طالبان در ولایت کنر بوده کشته شدند. یک مقام محلی گفته که فرمانده طالبان در این منطقه و تعدادی از شبه نظامیان هم در این حمله کشته شدند. ناتو میگوید این حمله کار نیروهای ناتو نبود. در ایران کمیته امداد امام خمینی که کارش کمک به افراد کم درآمد و محروم است اعلام کرده تعداد مراجعه کنندگان در ماه‌های اخیر 50% افزایش داشته. به گفته پرویز فتاح رئیس این کمیته بیشترین درخواست مراجعان برای تامین هزینه جهیزیه و پرداخت اجاره خانه و وام بوده. او گفت حدود 1/4 مراجعه کنندگان هم خواهان کمک‌های درمانی بودند. وزارت امور خارجه ترکیه گفته حملات هوایی این کشور به مواضع نیروهای حزب کارگران کردستان PKK در شمال عراق ادامه پیدا میکنه. ارتش ترکیه گفته در این حملات هوایی 8 نفر از نیروهای PKK را کشته است. این حملات اعتراض عراق را به همراه داشته که در بغداد سفیر ترکیه را احضار کرد. در همین حال رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه در مورد حضور نیروهای کرد در شمال سوریه به آمریکا هشدار داد. استرالیا اعلام کرده بیت المقدس غربی را به عنوان پایتخت اسرائیل به رسمیت می‌شناسد. البته استرالیا اعلام کرده تا حل مناقشه میان فلسطینی‌ها و اسرائیل سفارتخانه‌اش را از تل آویو به بیت المقدس منتقل نمی‌کند. پیشتر انتقال سفارت آمریکا به بیت المقدس با اعتراض‌های گسترده فلسطینی‌ها مواجه شد. محمود واعظی رئیس دفتر حسن روحانی رئیس جمهوری ایران، محمود احمدی نژاد رئیس جمهوری پیشین را به عوام فریبی متهم کرده و غیر مستقیم او را مسبب مشکلات کشور دانسته. آقای احمدی نژاد در سفرهای استانیش به شدت از دولت رئیس جمهور روحانی انتقاد کرده و گفته که به بدترین و ضعیفترین شکل ممکن او در حال اداره کشور است. محمود احمدی نژاد اخیراً بحث مناظره با آقای روحانی را هم مطرح کرده. اداره کردن کشور رو بلد نیستم، کنار رفتن هم بلد نیستم. بابا نمیتونی، بابا نمیتونی، بابا کنار. این که حرف منطقیه. امور رو بسانی به اراده ملت، به رأی ملت. من نمیدونم تو کشور ما یه عده پیدا شدن فکر میکنن ته آسمون باز شده اینا افتادن پایین. همه فهم مال ایناست. 80 میلیون نمیفهمن، با حد معذرت اینا میفهمن. همکارم حسین باستانی تحلیلگر مسائل ایران ما اینجا در استودیو با ماست. آقای باستانی، آقای احمدی نژاد در موقعیتی اصلا هست که انتقاد کنه از نحوه اداره کشور از طرف یه دولت دیگری؟ اگر منظور این باشه که به هر حال سیاستمداران آیا اگر عملکردشون جوری بوده که ممکنه با حرفای در حال حاضرشون مغایرت داشته باشه، آیا در جایگاهی هستن که چنین حرفایی بزنن یا نه؟ اصولا فکر میکنم در سطح فضای سیاسی ایران این نوع رودرواسی ها خیلی وقت رد شده. یعنی خیلی از مسئولان کشور از جریان های مختلف در جایگاه مختلف حرفایی میزنن که خب ممکنه که از همین زاویه بهشون سوال رو مطرح کرد، ولی خب مشکلی ایجاد نمیکنه که مثلا مسئولان قضایی ایران راجع به وضعیت حقوق بشر در دنیا مکرر صحبت کنن، یا مسئولینی مثلا با میانگین سنی 80 سال راجع به جوانگرایی صحبت مکرر داشته باشن. این رودرواسی ها خیلی شاید در فضای سیاسی ایران وجود نداشته باشه. آقای احمدی نژاد به نوعی شاید بگه که خب منم میتونم مثل بقیه از این حرفا بزنم. اما واقعیت اینه که گذشت زمان خیلی از سیاستمدارا رو همیشه امیدوار میکنه. مثلا در زمان خود آقای احمدی نژاد اتفاقات سال 88 که یک نکته به یاد ماندنی از کارنامه دوران ریاست جمهوری آقای احمدی نژاد بوده، فراموش نکنیم که شاید یک چیزی حدود نزدیک به 1/3 جمعیت ایران الان 88 که دیگه داره تقریبا 10 سال ازش میگذره، این به معنی اینه که یک چیزی حدود 1/3 جمعیت ایران در سال 88 اگر به دنیا اومده بودن زیر 10 سال سن داشتن.
در نتیجه خیلی از چیزایی که ممکنه برای بخشی از جمعیت خاطرات خیلی مهمی باشه در ذهنشون، ممکنه برای بخش دیگه ای نباشه و سیاستمدارا روی همین حساب باز میکنن. طبیعتاً به ویژه در دوره بعد از خروج آمریکا از برجام و خب مشکلات اقتصادی که بعدش تشدید شده، میشد انتظار داشتش که آقای احمدی نژاد در این فضای جدید بحثایی رو مطرح کنه مبنی بر اینکه ببینید راه جدید به نتیجه نرسید. به هر ترتیب با وجود اینکه پرونده هسته ای از ابتدا تا انتهاش پرونده آیت الله خامنه ای بود، یعنی زمانی که ادامه پیدا میکرد فعالیت هسته ای، زمانی که گفته میشد انقدر مثلا قطعنامه صادر کنن تا اینکه چی بشه، همه اونها درسته که مثلا ممکن بود از طرف آقای احمدی نژاد بیان شه، ولی این موضع وقت آیت الله خامنه ای بود که همون رهبر در زمانی و از زمانی بعد تصمیم گرفتش که خب به این نتیجه رسید که ظاهرا قابل ادامه نیست، باید تغییر مسیر داد. نهایتا هم حرفایی هم که رئیس جمهور بعد از آقای احمدی نژاد در یک زاویه مقابل میگفت، اون حرفا بر مبنای جنبندی جدید رهبر جمهوری اسلامی ایران بود. ولی وقتی که به هر ترتیب الان وضعیت به اینجا رسیده که انگار مذاکرات اون نتیجه‌ای که ازش انتظار می‌رفته رو نداده، طبیعتاً یک کسی مثل آقای احمدی نژاد یک همچین فرصتی رو از دست نمیده. حرفای قشنگی میزنه، شاید هدف برگشتن به صحنه سیاسی باشه. آیا موفق بوده در این کار؟ ببینید، فارغ از اینکه تا حالا چه اتفاقی افتاده، اصولاً آقای احمدی نژاد رو فکر می‌کنم به عنوان یک واقعیت سیاسی نمیشه نادیده گرفت. او کماکان در فضای سیاسی ایران یک واقعیت هست. خب البته او وقتی که به ریاست جمهوری رسید در سال 84، او با اجماع بخش مهمی از اصولگرایان رئیس جمهور شد و از حمایت کامل رهبر جمهوری اسلامی ایران برخوردار بود و تیپی که معروف بودن به تیپ حالا حزب اللهی هیئتی هر چی اسمشون رو بذاریم و همیشه در نهادهای حاکمیت ایران حضور داشتن، با ورود آقای احمدی نژاد ریاست جمهوری در سطوحی فراتر از همیشه حداقل نسبت به مثلا یکی دو دهه قبلش وارد قدرت شدن. اما خروج آقای احمدی نژاد از سمت ریاست جمهوری، یعنی وقتی که دومی دورش تموم شد، زمانی بود که او با اصولگرایان مشکل جدی پیدا کرده بود. این قابل انکار نیست و حتی با رهبر جمهوری اسلامی ایران زاویه پیدا کرده بود. او آخرین کارتی که سر میز ریاست جمهوری بازی کرد رو برای خودش نگه داشت و از اون به بعد به عنوان منتقد کل سیستم، اهم از اصلاح طلباش یا اصولگراهاش، سعی میکنه که در عرصه سیاسی ایران خودش رو معرفی بکنه. خب طبیعتاً بخشی از اصولگراها که سرخورده شدن از مجموعه حالا نهادهای حاکمیتی یا بقیه اصولگراها، این شعارها براشون جذابیت داره، این قابل انکار نیست. اگرچه اونها ممکنه تحت فشار باشن و به اندازه بقیه اصولگراها نمود و ظهور نداشته باشن، ولی وجود دارن و شما این واقعیت رو در عرصه‌های مختلف می‌بینید. ولی بیشتر از اونها آقای احمدی نژاد شاید حساب باز کرده باشه، اینطور که تحرکات مخصوصا یکی دو سال اخیرش نشون میده، بر روی اقشاری از جامعه که از کلیت حکومت ناراضی هستن و ناامید شدن. آقای احمدی نژاد به وضوح در صحبتاش به نهادهای حاکمیتی حتی زیر نظر آیت الله خامنه‌ای، مثلا قوه قضاییه، به شدت حمله می‌کنه. گوشه کنایه‌های مکرری می‌زنه که برداشت بخشای حداقل از جامعه، بخش قابل توجهی از جامعه، اینه که اینها داره حتی به رهبر در واقع چیزهایی رو متوجه میکنه و داره به او در واقع گوشه و کنایه میزنه. به عنوان یک نمونه خیلی قابل توجه، در جریان اعتراضات دی 96، یعنی زمانی که بیش از 100 شهر در ایران در واقع اعتراضات مختلفی انجام دادن که برای همه تحلیلگران این 100 این تعداد غیر منتظر بود، در اون زمان اگه دقت کنید وقتی که خیابون‌ها شلوغ بود، من دارم مشخصا دی رو صحبت میکنم، آقای احمدی نژاد تقریبا هیچی نگفت، در حالی که خیلی از کسای دیگری که در حکومت بوده اند یا در جناح‌های حکومتی وظیفه خودشون دیدن که بیان یک چیزی در دفاع از نظام بگن، او خودش رو نگه داشت، دهنش رو باز نکرد. بقیه خیلی از چیزا گفتن و این باعث شد که حتی با افکار عمومی در عرصه‌های زیادی درگیر بشن. او تونست خودش رو کنترل بکنه، به این خاطر که به نظرم میاد که اقدام تصادفی نبود، حساب باز کرده بود روی اون مسئله. و بعدش اظهار نظرهای بعدیش هم حمله شدید به قوه قضاییه بود، خیلی هم وارد بحث اتفاقاتی که در خیابان‌ها افتاده بود نشد. به نظر من اینها اقداماتی هستش که تصادفی نیست، حساب شده است. او حساب باز کرده رو کسایی که از کل حکومت نارضایتی دارن، حالا فارغ از این که این در واقع حرکت جدید آقای احمدی نژاد در داخل حکومت تا کی تحمل بشه یا نشه، ولی مشخصه که او
برای این مسئله یک نقشه‌ای داره که داره بر اون مبنا جلو میره. خیلی ممنون. حسین باستانی تحلیلگر مسائل ایران ما اینجا در استودیو ما. شکر. رضا پهلوی ولیعهد پیشین ایران در یک جلسه سخنرانی در واشنگتن پیشنهاد داد کشورهای غربی اموال ایران را در خارج از کشور ضبط کنند و در اختیار مخالفان دموکرات حکومت ایران قرار دهند. آقای پهلوی گفتیم بهتر از آن است که این دارایی ها در جنگ سوریه و یمن خرج شود. ولیعهد پیشین ایران میگوید خواهان مداخله کشورهای خارجی در ایران نیست، اما از آنها میخواهد با اعتراض های مردمی همراه شوند. خبرنگارمون سام فرزانه از واشنگتن ماست. تو در این جلسه حضور داشتی و با خود آقای پهلوی هم گفتگو کردی، بیشتر به ما بگو اونجا چه گذشت سام. ناجی، این جلسه جلسه‌ای بود که در اندیشکده انستیتو واشنگتن، یکی از اندیشکده‌های شناخته شده پایتخت آمریکا، اونجا برگزار شد در آستانه 40مین سالگرد پیروزی انقلاب اسلامی در ایران و به پایان رسیدن سلطنت خاندان پهلوی. آقای پهلوی در این مراسم اول یک مقدار از آینده‌ای گفت که برای ایران متصور هست، آینده‌ای که در اون ایران سر جنگ با کشورهای جهان نداشته باشه، همینطور با همسایگان خودش سر جنگ نداشته باشه و افراد در اون بر اساس دینی که دارن، بر اساس تمایلات مثلا جنسی که دارن، بر اساس قوم و نژادی که از اون میان، بر اساس اینها تقسیم بندی نشن و همه در برابر قانون یکسان باشن. این آینده‌ای بود که تصویر کرد و در این جلسه تصریح هم کرد که برای خودش نقشی از هماکنون قائل نیست، گرچه این انتقاد رو هم می‌کرد به انقلاب سال 57 که در اون مردم نمی‌دونستند چه جایگزینی خواهد اومد و نمی‌دونستند چه جایگزینی هست، اما وقتی که در مورد خودش صحبت می‌شد مشخصا نمی‌گفت که چه جایگاهی برای خود قائل هست و می‌گفت که وظیفه خودش می‌دونه که ایران رو به اون مرحله برسونه که یک حکومت سکولار و حکومت دموکراتیکی داشته باشه، و تاکید هم میکرد که سکولار به معنی ضدیت با دین نیست، بلکه به معنی همین برابری افرادی که به ادیان مختلف اعتقاد دارن هست که در برابر قانون. یک نکته ای که جالب بود در صحبت های آقای پهلوی این بود که احساس میکرد که یا میشد این احساس رو گرفت که او اینطور میبینه وضعیت ایران رو که ایران به شاید مرحله ای رسیده که نزدیک به یک انقلاب هست. صحبت های او رو در این زمینه بشنوید. می شود اموال عوامل شناخته شده رژیم را به نفع کسانی ضبط کرد که در ایران در حال اعتراض هستند. فراموش نکنیم که هزینه‌ای که امروز معترضان در ایران پرداخت می کنند بسیار سنگین است، نه تنها به این علت که آنها ممکن است شغل یا حتی جانشان را از دست بدهند، بلکه به خاطر خانواده‌شان، زن و بچه هایشان هم در خطرند یا شوهرانشان. معترضان نمی توانند برای همیشه بجنگند. باید منبعی برای حمایت و کمک به آنها وجود داشته باشد. این بخش از صحبت‌های آقای پهلوی رو که شنیدید مربوط به بخش دیگری از صحبت‌های او بود که توضیحش رو الان برای شما میدم. آقای پهلوی پیشنهاد میداد که کشورهای غربی به جای اینکه مثلا بعد از برجام پول‌های ایران رو به ایران برگردونن، چون او معتقد بود که اون پول‌ها خرج مردم ایران نشده و مثلا خرج جنگ‌های نیابتی ایران در کشورهای دیگر شده در خاورمیانه، او معتقد بود که بهتر این پول‌ها اگر میخوان کشورهای غربی کمکی بکنن به مردم ایران، این پولها رو خرج کسانی بکنن که مخالفان دموکراتیک حکومت کنونی ایران هستند. و درباره این موضوع اتفاقا از او من بیشتر هم پرسیدم، برای اینکه بخشی از این صحبت‌ها درباره افراد بود، اینکه افرادی که به قول او وابسته هستند به حکومت ایران که او میگفت که آزادانه در کشورهای غربی از جمله ایالات متحده رفت آمد میکنن، و او تقریبا یکم این چیزی رو پیشنهاد میداد که اموال این افراد مصادره بشه، اما خب وارد جزئیات گفت نمیشم، گفت که باید این رو متخصصان بگن که چه جوری افراد میتونن ثابت بکنن که این بخش از مال و منال اونها متعلق بود.
بوده به خودشون یا مثلا مال و منالی بوده که از کیسه ملت رفته. گفت که این چیزیه که بعداً باید مشخص بشه، اما به هر حال این پیشنهاد بود که میداد که اتفاقا شبیه هم هست به اتفاقی که مثلا در ایران بعد از انقلاب افتاد و افرادی به اسم این که اون زمان از این اسمهایی که مثل مثلا طاغوتی یا نزدیک به رژیم پهلوی میدادن اموال اونها مصادره شد. یک چیزی مثل اون رو در خارج از ایران آقای پهلوی الان پیشنهاد میدادن توی این برنامه. و برگردیم به همون در واقع بخشی از صدایشون، صحبتایشون که من میخواستم بگم که بد نیست بشنویم، اونجایی بود که میگفتن که ایران در آستانه این هست که یک انقلاب بیفته و عوض بشه اوضاع در ایران. بشنویم. ما در واقع به مرحله انفجار خیلی نزدیکیم، اما هنوز باید از عوامل دیگری استفاده کنیم تا قدم‌های بعدی را برای تغییر رژیم برداریم. و مهمترین عامل در میان این عوامل نقشی است که نیروهای نظامی و شبه نظامی ایران می‌توانند ایفا کنند. به همین دلیل است که نظامیان مخاطبان بعضی پیام‌های من هستند که شما می‌توانید بخشی از راه حل باشید و لازم نیست با این کشتی غرق شوید. و ایرانیان نمیتوانند بر مبنای خشونت و انتقام و نفرت به رسیدن به آزادی امیدوار باشند. به غیر از کمک‌های مالی و به غیر از در واقع همین که میگفتن که بخشی از نظامیان هم دارن با او تماس میگیرن، آقای پهلوی همچنین درباره این صحبت کردن که رسانه‌های خارج از کشور، این رسانه‌هایی که مثلا نام بردن از بی بی سی فارسی یا رادیو فردا یا صدای آمریکا، میگفتن که این رسانه‌ها در خدمت نیروهای مخالف رژیم نیستند و میگفتن، انتقاد میکردن که میگفتن برعکس، اینها انگار ادامه بخشی از حاکمیت درون ایران هستند و صدای اونها رو منعکس میکنن. این بخش از صحبت ها رو بشنوید. پیام رسانی و برقراری ارتباط بین مردم ایران و ارتباط مردم ایران با بقیه دنیا اهمیت زیادی دارد. یک عامل میتواند مطمئناً مفید باشد این است که رسانه‌هایی که در خارج برای ایران برنامه پخش می‌کنند خودشان را اصلاح کنند. سوگند بخورند که اول به مخاطبانشان آسیب نرسانند. این رسانه‌ها با پول مالیات دهندگان آمریکایی و بریتانیایی اداره می‌شوند، اما عوامل اصلاح طلبان به شدت در آنها نفوذ کردند و می‌خواهند از رژیم حمایت کنند. آقای پهلوی این رو هم اضافه کردند که هیچ پولی از عربستان یا اسرائیل نمیگیرند و تا به حال دیداری هم با مقام‌های دولت کنونی آمریکا نداشتند، اما اگر دیداری باشه ایشون گفتند که صحبت می‌کنند و خواسته‌های مردم ایران رو، اون چیزایی که به ایشون میرسه، گفتند که به اونها منتقل خواهند کرد. ناجیه، متشکرم از حسام فرزانه در واشنگتن. و برای صحبت بیشتر در این باره مهمان داریم مهدی خلجی، پژوهشگر ارشد مؤسسه واشنگتن برای سیاست خاورمیانه. آقای خلجی، همطور که در تصاویر هم دیدیم شما اداره می کردید این جلسه رو، باید تینک تنک یا اندیشکده شما این جلسه رو برگزار کرده بود. دلیل دعوتتون از آقای پهلوی چه بود؟ بله، البته پیشنهاد اولیه برای برگزاری این جلسه از جانب خود آقای پهلوی بود و ما هم استقبال کردیم، به دلیل اینکه در آستانه 40مین سال انقلاب سال 57 هستیم و همینطور بحث تغییر رژیم ایران در خود ایران و خارج از ایران در دوره گذشته در ماهای گذشته به ویژه خیلی جدی‌تر شده و آقای پهلوی به نظر میرسه که تنها شخصیتی باشه که از چنین اعتبار و محبوبیت در میان طرفداران تغییر رژیم در ایران، در داخل ایران و خارج ایران برخوردار باشه و به همین دلیل ما میخواستیم که با مخاطبان متفاوتی که در حقیقت تصمیم گیرندگان سیاسی در دولت و خارج از دولت آمریکا هستند، ایشون صحبت بکنه و صدای بخشی از جامعه ایران رو که خواهان تغییر بنیادی نظام جمهوری اسلامی و برقراری یک نظام دموکرات و لیبرال هست، این صدا رو بشنوه. وقتی صحبت از اعتبار محبوبیت در خارج از ایران میکنید، منظورتون آیا کشورهای غربی یا آمریکا هست؟ نه، منظور من ایرانی ها هستند. به هر حال
آقای پهلوی بخشی از جامعه ایران رو نمایندگی میکنه. ما در تظاهرات هایی که از دی ماه گذشته تا امروز هم همچنان اینجا و اونجا به صورت پراکنده در ایران شکل گرفته، شعارهایی رو دیدیم به نفع نظام شاهنشاهی و به نفع پدر بزرگ و پدر ایشون که شاهان دوره پهلوی بودند. و به هر حال این یک حقیقت غیر قابل انکار هست که در میان کسانی که خارج از سازمان مجاهدین خلق، به غیر از سازمان مجاهدین خلق، خواهان تغییر نظام سیاسی ایران هستند، آقای پهلوی یک چهره برجسته است و در 40 سال گذشته همواره بر اصلاح ناپذیری نظام جمهوری اسلامی تأکید کرده و خواهان مبارزات مسالمت‌آمیز و غیر خشونت‌آمیز برای تغییر نظام جمهوری اسلامی شده. و به طور مشخص سرخطهایی رو ایشون پیشنهاد میکنه، اینها چقدر جدی گرفته میشه از طرف کسانی که آقای پهلوی مخصوصا غرب و آمریکا از اونها این خواسته ها رو مطرح میکنه؟ ببینید، اگر راجع به دولت آمریکا صحبت میکنیم، تمام دولت های ایالات متحده آمریکا از زمان کارتر تا امروز دوست میل قلبیشون این بوده که نظام جمهوری اسلامی تغییر بکنه و یک نظامی جای اون رو بگیره که هم دموکراتیک باشه، هم خواهان به اصطلاح هم حقوق بشر رو بهش احترام بگذاره و همین که یک روابط حسنه‌ای رو با غرب و متحدان منطقه اون برقرار بکنه. منتها علاوه بر این میل قلبی، بعضی از این دولت‌ها تلاش‌هایی کردن که با جامعه مدنی ایران ارتباط برقرار کنند، بعضی از اینها با مخالفین ایران تماس هایی داشتند. اگر در مورد دولت خود آقای ترامپ صحبت میکنیم، بعضی از مشاوران آقای ترامپ یا بعضی از عناصری که در دولت هستند، اینها طبیعتا خواهان تغییر نظام جمهوری اسلامی هستند، اما اینکه برنامه مشخصی وجود داشته باشه برای تغییر نظام من تا کنون ندیدم. یعنی جدای از این که برخی از مشاوران آقای ترامپ با سازمان مجاهدین خلق در ارتباط هستند یا روابط حسنه‌ای دارند، من تا کنون نشنیدم در این شهر که دولت آقای ترامپ با مخالفان جمهوری اسلامی تماس‌های رسمی داشته باشه یا گفتگوهایی رو انجام داده باشه یا تلاش‌های عملی کرده باشه برای اینکه نظام جمهوری اسلامی رو تغییر بده، جدا از سیاست‌های رسمی که وجود داره و اون سیاست تحریم هست و فشارهای اقتصادی و سیاسی و تلاش برای انزوای جمهوری اسلامی. و آیا در این سوال مهمتر بفهمید، سوال مهمتری که در این شهر این هست، این هست که آیا واقعاً جمهوری اسلامی در آستانه فروپاشی هست یا نه؟ چون که جمهوری اسلامی بحران‌های خیلی زیادی داره و این بحران‌ها هم در آینده نزدیک تشدید خواهد شد. بحران مشروعیت داره، بحران محبوبیت داره، بحران کارآمدی داره، فساد گسترده سیاسی و اقتصادی داره، همه اینها افزایش پیدا خواهد کرد. اما افزایش بحران‌ها به خودی خود به فروپاشی نمی انجامه، یعنی برای فروپاشی شرایط دیگری هم لازم هست. اینکه ما در آستانه زوال جمهوری اسلامی و سقوط جمهوری اسلامی باشیم یک پرسشی است که پاسخ دادن به اون خیلی با اطمینان مشخص نیست. متشکرم از شما. مهدی خلجی، پژوهشگر ارشد مؤسسه واشنگتن برای سیاست خاورمیانه. ممنون. محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران میگوید عربستان سعودی نمیخواهد ثبات به منطقه برگردد. آقای ظریف به غرب و آمریکا توصیه کرده که بابت قتل جمال خاشقجی، روزنامه‌نگار منتقد سعودی، با ریاض برخورد جدی کند. وزیر خارجه ایران در نشستی در دوحه صحبت میکرد، جایی که همتای قطری او هم گفت شورای همکاری کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس دیگر قدرتی ندارد و ساختار آن باید تغییر کند. شیدا هوشمند گزارش می‌دهد. یک سال و نیم پیش عربستان سعودی و متحدانش قطر را تحریم کردند، چون به گفته آنها از گروه‌های تروریستی حمایت می‌کند و به ایران نزدیک است. حدود 2 هفته پیش قطر اعلام کرد از اوپک، سازمان کشورهای صادرکننده نفت، خارج می‌شود. امروز هم می‌گوید شورای همکاری کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس که این کشور را تحریم کرده، یک سازمان شکست خورده است.
رهبران این کشور کوچک حاشیه‌ای خلیج فارس میگویند باید گروهی جدید جای مهمترین تشکل کشورهای عرب منطقه را بگیرد. امروز شورای همکاری برشی ندارد. اتحاد منطقه‌ای به خاطر شرایط بحرانی تحت شعاع قرار گرفته. به همین خاطر باید اتحاد جدیدی شکل بگیرد تا آینده امنیت و ثبات منطقه تأمین شود. این تنها وزیر خارجه قطر نیست که عربستان را مسئول ادامه داشتن ناآرامی منطقه می داند. این موضع محمد جواد ظریف است، همصدا با همتای قطریش. متاسفانه عربستان سعودی نمی خواهد تنش کم شود. منافع خود را در بالا رفتن تنش می بیند. نگاه کنید با قطر چه کردند، چطور نخست وزیر یک کشور دیگر را زندانی کردند و یا در یمن چه می کنند. آنها معتقدند تنش در منطقه به نفع آنهاست. به واقع فکر می کنند می توانند کسی را بکشند و تبعاتی نداشته باشد. عربستان سعودی با وجود اختلاف با قطر، امیر این کشور را به نشست هفته پیش شورای همکاری کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس دعوت کرده بود. دعوتی که رد شد. غیبت امیر قطر در نشستی که موضوع اصلی آن مقابله با تهدیدهای منطقه‌ای از جمله فعالیت‌های ایران بود، پیغامی روشن داشت. قطر با سیاست‌های عربستان همراه نخواهد شد. حالا امیر قطر برای عربستان شرط می‌گذارد که هر گونه گفتگویی منوط به رفع تحریم هاست. هر گونه گفتگویی باید بر اساس احترام متقابل و پرهیز از سیاست‌های مداخله جویانه انجام شود. بحران دیپلماتیک قطر مدتی است بر شورای همکاری خلیج فارس سایه افکنده. حالا اتحاد کشورهای عرب ضربه پذیر شده. این شورا بعد از انقلاب 57 و آغاز به کار جمهوری اسلامی ایران تشکیل شد. حالا قدرت این شورا در حالی مورد انتقاد یک عضو سابق آن قرار می‌گیرد که عربستان در ماه‌های اخیر با بحران کم سابقه قتل جمال خاشقجی، روزنامه‌نگار در کنسولگری این کشور در استانبول روبروست. شیدا هوشمندی، بی بی سی. در ایران حذف مشق شب بچه‌های کلاس‌های اول تا سوم دبستان موضوع بحث‌های زیادی شده. بعضی از مراجع تقلید گفتند که حذف مشق شب مغایر با قرآن است و بچه‌ها را نونور به بار می‌آورد. اما وزارت آموزش و پرورش می‌گوید به دنبال حذف مشق شب نیست، بلکه هدف به اصطلاح دادن هدف آن به قولون دادن تکالیف مهارت محور به جای تکالیف حافظ محور است. در شبکه‌های اجتماعی ناشران کتاب‌های کمک آموزشی متهم شدند که برای حفظ منافع اقتصادی به مراجع تقلید متوسل شدند. در این باره بیشتر صحبت خواهیم کرد. اول گزارشی داریم درباره نظرات موافقان و مخالفان این موضوع. تکلیف عید گفته بودن که تو تعطیلات عید شما از 1 تا 1 میلیون بنویسید. حالا تصورش شاید چیز عادی باشه، ولی اگه شما 15 روز عیدم داشته باشین و روزی 14-15 ساعت بنویسید، باز هم به عدد 1 میلیون نمیرسه. و این مشق شب عجیب رو برای ما داده بودن که تمام تعطیلات عید رو برای ما تبدیل به کابوس کرد و آخرش هم تموم نشد. به نظر من مشق شب کاملا یه چیز اضافیه. در واقع فرزند شما که شاید 11 شدم 12 سالش بشه، به جای اینکه کودکی خودش رو، نوجوانی خودش رو به جای تفریح به کار، به مشق، به درس به پردازه، در وقتی که برای تفریحش اختصاص داده شده، داره درس میخونه، برای مشق مینویسه. عقل بشری و تجربه کشورهای توسعه یافته این را نشان می‌دهد که مشق شب
نه تنها برای دانش آموزان مفید نبوده، بلکه آنها را از لذت زندگی هم محروم می نماید. در مورد حذف مشق شب از دوره ابتدایی میخواستم خدمتون عرض کنم که کار بسیار بسیار اشتباهیه. از اون طرح‌های شکست خورده‌ای که متاسفانه با هزینه سنگینی بچه‌هامون باید جورشون رو بکشن. مهارت آموزی وقتیه که معلم تو مدرسه با بچه‌ها خیلی عالی با شرایطی کار کنه که نیازی به مشق شب نباشه. متاسفانه همونطور که تو جامعه میبینیم کسایی هستند که با سواد و تحصیلات خیلی عالی کلماتی خیلی عادی رو املای غلط دارن و انشاشون و همه اینا از اینجای نشأت میگیره که رو مشقشون خیلی خوب کار نشده. حسن فرشتیان، محقق و پژوهشگر دینی از پاریس با ماست. آقای فرشتیان، مشق شب مخالفان زیادی داره در بین پدر مادرها به خصوص، اما علما ظاهراً موافقن. چرا اصلا این مسئله به علما کشیده شده؟ چرا اونها اصلا باید وارد این مسئله بشن؟ عرض کنم که ببینید، این من فکر می‌کنم این حکایت از فردای پیروزی انقلاب شروع شد، هنگامی که در ایران دو واژه جا افتاده که لیبرالی و لیبرال ها و دوم مکتبی ها، که دولت بازرگان و بنی صدر متهم به لیبرالی می شدن، در مقابل حزب جمهوری اسلامی مکتبی بودند. اینجا ما با یک دعوای بین تعهد و تخصص مواجه بودیم. در ابتدا نیروهای مکتبی، یعنی نیروهایی که بعداً غالب شدن در حکومت، حزب جمهوری اسلامی و روحانیت، مدعی بودند ما متعهدیم، ولی در ابتدا آقای خمینی نگاهی به تخصص هم داشت. اما در نهایت اینها نامه‌ای نوشتند، حزب جمهوری اسلامی و آقای خمینی، که شاگردان شما امروز خود چون کارشناس شدند و میتوانند مملکت رو اداره کنند پس از یک دوران کوتاه کارآموزی. در اینجا گروهی وارد حکومت شدند که از جهت کارشناسی ناتوان بودند، یعنی هنگامی که طرحی لایحه‌ای داشتند برای جا انداختن اون، عوض اون که به شیوه‌های اقنایی پیش ببرند، یعنی شیوه‌های کارشناسی عمل کنند، به شیوه اسکاتی رو آوردن. راحت ترین راه برای شیوه اسکاتی این بود که رفرانسی از مراجع تقلید بیارن، ساکت می آوردند از مرجع تقلید و طرف مقابل ساکت می شد، دیگه پاسخی نمی تونست داده بشه، می گفتن فتواست. شما ببینید از همون اول در قضیه تهدید نسل، یعنی اون باهی جیمی، یعنی کم کردن نسل یا ازدیاد نسل، هر موقعی حکومت خواست به یکی از اینها عمل کنه، یک استفتایی کردن، یک پرسشی کردن، پاسخ مطلوب خیش رو از مراجع گرفتن و بعد مبنایون عمل کردن. من گمان میکنم این فکت رجوع به مراجع به دلیل ناکارآمدی حاکمانه، به دلیل نابلدی اونها، به جای اینکه به کارشناسان رجوع کنن به مراجع رجوع میکنن که اصلا مراجع در این زمینه تخصصی ندارن. من همینجا عرض کنم، هنگامی که با من تماس گرفته شد برای این مصاحبه، ابتدا مشق شب گفته شد، من خودم جا خوردم، یعنی گفتم اصلا من نمیدونم، تخصصی ندارم. بعد فهمیدم البته موضوع مصاحبه من در مورد نظر مراجع محترم تقلیده. من فهم میکنم مشکل اصلی اینه که به دلیل عدم کارشناسی و راحت تر بودن کار و به دلیل اینکه قدرت در دست روحانیت است، امروز به این شیوه متوسل میشن. اصلا صحبت از این شده که بعضی ها منافع اقتصادی هم دارن، شاید به همین دلیل که میرن پیش مراجع. اصلا چه نوع مسائلی هست که مردم میتونن و باید قاعدتا برن پیش مراجع در این موردها، و شما میدونید، میتونید به ما بگید؟ بله، عرض کنم که ببینید دقیقاً مسائلی که مربوط به احکام شرعی میشه، اونها تکلیف مقلدین اینه که به مراجع خیش رجوع کنن، مراجع محترم تقلید باید جواب بدن. اما تشخیص موضوعات، اینها به عهده مکلفینه. اینکه در قضیه برجام، قضیه سفینه فضایی، در قضیه پولشویی مراجع محترم تقلید اظهار نظر میکنن، اصلا اونها کارشناس نیستن و در این زمینه اونها توانایی اظهار نظر ندارن، اصلا نباید به اونها رجوع بشه. ما داریم که حسن السؤال نصف العلم، پرسیدن خود نیمی از پرسش است.
اینها بد سؤاله. یعنی به نظر من در این داستان یک دامی برای روحانیت درست میشه شده در طول این 40 سال که سوالاتی رو از روحانیت کردن به گونه ای و پاسخ مطلوب خیش رو گرفتن و بار رو بر دوش روحانیت انداختن. در برخی موارد اینها روحانیت رو حتی در پرسش اخفال کردن، بازی دادن و از روحانیت، از آبرو و اعتبار مراجع خرج کردن برای مقاصد خیش. گاهی حتی ما سوالاتی رو میبینیم از مراجع میکنن که بعد این پخش میشه سبب استهزا و مسخره شدن اونها در فضای مجازی و فضاهای عمومی میشه. اصلا اینها ارتباطی به مراجع نداره، اما چون قدرت در دست روحانیته و روحانیت حتی در مواردی قدرت داره که اینها در تخصص او نیستن، در کارشناسی او نیستن، ولی او قدرت داره، اظهار نظر میکنه و مشکل اصلی کسانی است که به اونها رجوع میکنن. البته خب اونها هم باید اعلام کنند، ما در این زمینه نمیدونیم، تخصص نداریم. اصلا مشق شب، سفینه فضایی، برج چه ارتباطی به مذهب داره؟ در مذهب گفته شده چه کارهای حلاله و چه کارهای حرامه و مشق شب اصلا جزء اینها نیست. اینو کارشناسان باید اظهار نظر کنند، نه مراجع. به دلیل اینکه فقه رو اشرف علوم میدونند، خود رو برخی از مراجع صاحب نظر در همه علوم میدونند، از مترو گرفته تا سایر امور تا مشق شب. آقای فرشتیان خیلی ممنون از شما. حسن فرشتیان محقق و پژوهشگر دینی از پاریس با ما بود. در سه‌ماه پایانی سال 2018 کویت میزبان هنرمندان و گروه‌های رقص و موسیقی بیش از 10 کشور جهان از قاره‌های آسیا، آفریقا و اروپا بوده. اخیراً گروهی از نوازندگان و آوازخوان‌ها و رقصندگان تاجیک هم کنسرتی در پایتخت کویت اجرا کردند. در اولین بخش از گزارش‌های سهراب ضیاء همکارمان از کویت، او از یک شب فرهنگی تاجیکی در کویت گزارش می‌دهد. شبی فرهنگ و موسیقی تاجیکی در تالار بزرگ به نام عبدالحسین عبدالرضا، یکی از هنرپیشگان در گذشته ایرانی تبار کویت برگزار شد. نمایش تابلوهای نقاشی، هنرهای سنتی و مردمی، عکس‌های از طبیعت زیبای تاجیکستان همراه با پذیرایی از مهمانان با میوه و شیرینی‌های تاجیکی بخشی از برنامه این شبی فرهنگی بود. هدف از سفر ما معرفی نمودن فرهنگ هزار ساله تاجیکان است. ما میخواهیم که مردم عرب و خصوصا مردم دولت کویت که الان ما اینجا هستیم با فرهنگ ما هرچی از نزدیکتر شناس شوند. این سالن میزبان هنرمندان و فرهنگیان تاجیکستان است. فرصت برای معرفی فرهنگ و هنر و موسیقی تاجیک برای مردم کویت و اقلیت های این کشور، اقلیت های مختلفی که حدود نیم قرن باز در کنار هم زندگی مسالمت آمیز دارند. اجرای گروهی رقص پرستوی فیلارمونی تاجیکستان و هنرمندان تاجیک مورد استقبال و تشویق تماشاچی ها با ملیت های مختلف قرار گرفت. فرهنگ و ادبیات، شعر، موسیقی تاجیکستان بسیار نزدیک هست به فرهنگ ما که ایران هست. وقتی که زبان مشترک باشه، فرهنگ مشترک باشه، لذتی رو که ما میبریم شاید بقیه ملت‌ها به این زیبایی نتونن لذت ببرن. البته ما در زمان قدیم از تاجیکستان هیچ اطلاعاتی نداشتیم در کویت. این آشنا بودن سبب میشه که مردم مسافرت کنن، برن در تاجیکستان تجارت کنن یا سیاحت یا زیارت. شورای ملی فرهنگ، ادب و هنر کویت مبتکری برگزاری شبهای هنر و موسیقی کشورهای مختلف دنیا در پایتخت این کشور است. معرفی فرهنگ و هنر و موسیقی ملت‌های مختلف به مردم کویت و مهاجران از اهداف دولت این کشور است، کشوری که 2 سال پیش به عنوان پایتخت فرهنگی اسلامی برگزیده شد. سهراب ضیاء، BBC کویت. شب‌های تاجیکستان در کویت به پایان این بخش خبری می‌رسیم. من از شما خداحافظی می‌کنم. شب خوش.